بریم سوال 278 رو ببینیم. توی این سوال میگه که 3 تا نیرویی که به این لوله خمیده داره وارد میشه رو با یک نیروی برآیندی به مقدار R محاسبه بکنید، ببینید این برآیندش چقدر میشه و ضمناً روی محور X از نقطه O مشخص بکنید که اگر بخوایم یک نیرو قرار بدیم، یک نیروی معادل قرار بدیم، این نیروی معادل توی چه نقطه‌ای بایستی قرار بگیره. خب ابتدا من میام همه نیروها رو منتقل میکنم به نقطه O و برآیند هم میگیرم. اگر همه نیروها به نقطه O وارد بکنیم، مقدار F و مقدار M رو روی نقطه O خواهیم داشت. مقدار F چقدر میشه؟ یه نیروی 40 پوندی داریم. این نیروی 40 پوندی به نقطه O وارد بشه میشود منهای 40 J در جهت پایین در رو به پایین هست و گشتاوری هم به صورت ساعتگرد ایجاد میکنه. گشتاور ساعتگرد رو مثبت فرض میکنیم و گشتاور پاد ساعتگرد رو منفی. پس مقدار نیروش میشود 40 ضرب در بازوش هم که هست 10 اینچ. این ساعتگرد پس به صورت مثبت. یک نیروی 60 پوندی داریم رو به بالا، وقتی به نقطه O منتقل بشه پس یه به اضافه 60 J خواهیم داشت و خب گشتاوری پاد ساعتگرد هم ایجاد میکنه، یعنی منهای 60 ضرب در بازوش هم میشود 20 ضرب در 20 اینچ به صورت پاد ساعتگرد داریم. یه نیروی 50 تایی هم داریم. این 50 تایی وقتی منتقل بشه به نقطه O میشود منهای 50 I و گشتاورش هم به صورت پاد ساعتگرد هست، پس میشود منهای با 50 ضرب در 10 اینچ فاصلش. این 10 اینچ. خب ساده بکنم مقادیر رو. F می شود منهای 50 I و به اضافه 20 J توی نقطه O و مقدار M می شود 40 ضرب در 10 میشه 400 منهای 120 منهای 1200 60 ضرب در 20 منهای با 500 می شود منهای با 1300. وقتی عدد منفی در اومده این معنیش اینه که نتیجه این گشتاور به صورت پاد ساعتگرد بوده. خب حالا ما این قسمت اول سوال که مقدار نیروی F رو میخواست، مقدار نیروی برآیند رو میخواست محاسبه شد. حالا ما توی نقطه O برآیند نیروها به این شکل شد. یک نیروی افقی پیدا کردیم به صورت منفی منهای 50 I و منهای 50 I و یک نیروی 20 تایی هم به این شکل پیدا کردیم که در جهت عمودی هست. خب حالا ما بایستی نیروی 20 تایی رو روی محور X توی محلی قرار بدیم که همین گشتاور رو برای ما ایجاد کنه. الان گشتاوری که لازم داریم منهای 1300 هست. خب یعنی من نقطه ای رو اینجا لازم دارم که وقتی که این نیروها رو منتقل میکنیم اونجا مؤلفه افقیش که از نقطه O میگذره و گشتاوری رو برای ما نخواهد داد، فقط مؤلفه عمودی هست که مقدارش هم 20 هست به ما گشتاور میده. من بایستی نقطه اصلی رو پیدا بکنم که وقتی منتقلش میکنم اونجا گشتاوری که برای من ایجاد میکنه همین 1300 تایی باشه. خب پس من میگم که مقدار گشتاور 1300 برابر با 20 ضرب در این طولی که اینجا هست ضرب در x و اینجوری میتونم x رو به دست بیارم. میشود 1300 تقسیم بر 20. 1300 تقسیم بر 20 مقدارش میشه 65 اینچ. یعنی من اگر نقطه 65 اینچی رو انتخاب بکنم و نیروی 20 تا رو منتقل بکنم اونجا، همین گشتاور 1300 رو خواهم داشت.